سلام و سلامتی خداوند بر شما. من کرشمه هستم، 23 ساله از افغانستان. من از قوم تاجک هستم، از افغانستان و از شهر کابل هستم. من پیش از اینکه به عیسی مسیح ایمان بیارم مسلمان بودم، سنی بودم. اولین باری که به عیسی مسیح آشنا شدم از طریق خواهر بزرگم و برادر دومم بود که اونا پیش از ما یک سال قبل به عیسی مسیح ایمان آورده بودن. تغییرات و رفتارهایی را که ما در برادرم و خواهرم دیدم این مرا بسیار کنجکاو ساخت و از طریق خواهر و برادرم توانستم عیسی مسیح را بیشتر بشناسم. اونها یک سال قبل از اینکه خود ما به ایمان بیایم به عیسی مسیح آشنا شدن، ایمان آوردن و اجازه دادن عیسی مسیح در اونها زندگی کنه. رفتارها و گفتارهایی که قبل از ایمانشان اونها داشتن با همدیگه بین خواهر برادر داشتیم مطابقت نداشت با مسیحی بودن. اما بعد از اینکه اونها به مسیحیت ایمان آوردن تغییراتشان ما هر روز شاهد بودم و بیشتر می دیدم. پدر مادر ما، بقیه خانواده ما آرام آرام شروع کردن به کلیسا رفتن، شروع کردن به آشناییت در مسیحیت. وقتی این تغییرات اونها هم دیدن، هر هفته می رفتیم به کلیسا. من می رفتم فقط به خاطر از اینکه پدر و مادر من می رفتن. به مرور زمان پدر من و مادر من به عیسی مسیح ایمان آوردن. بعد از رفت و آمدهایی که در کلیسا داشتیم تمام خانواده من آهسته آهسته همشون به ایمان آمدن. من هم کلیسا می رفتم، می دیدم چطور است، چه کارها میکنن. بعد از مدت ها من هنوزم ایمان نیاورده بودم. من کلیسا می رفتم، می آمدم فقط بخاطر از اینکه پدر من می رفت، مادر من می رفت. بعد از یک مدت مادرم از من پرسید تو چرا ایمان نمیاری؟ چه اتفاقی افتاده؟ چی باید ببینی تا که ایمان بیاری؟ برای چی هنوز ایماندار نشدی؟ تو همه ما ایمان آوردیم. و من فقط بخاطر از اینکه مادرم دیگه از من نپرسه به کدام دلیل من هنوز ایمان نمیارم، رفتم به ایمان آوردم. فقط بخاطر از اینکه خانواده من دیگه از من چیزی نپرسن ایمان آوردم، مگر از قلب نبود. بعد از مدتی، بعد از 3 ماه از ایمان ما، ما دعوت شدیم به یک کنفرانس افغانها در ترکیه. و در کنفرانس ما رفتیم، پدر مادرها خانواده ها قسمت جدا بود، اطفال قسمت جدا بود مشارکتشان، و نوجوانان همسنای ما و برادرم قسمت جدا کانون داشتن. در کانون نوجوانان تعلیم ما از کلام خداوند داشتیم، از کتاب مقدس داشتیم، مشارکت داشتیم با همدیگر، بیشتر میتونستیم با هم صحبت کنیم در مورد خدا، در مورد کلام. و ما در اوجا دیدم همسن و سالهای ما هم هستن که به عیسی مسیح ایمان دارن و بر اونها چیز بدی نیست. در کانون نوجوانان وقتی من همسن و سالهای خود دیدم که به عیسی مسیح ایمان دارن، به اطرافم نگاه کردم، دیدم تمام اینها افغان هستن، همسن و سال ما هستن و اونها خداوند را واقعا از قلب میپذیرن. اونها عاشق خداوند هستن و این واقعا طبیعی است. دیسن خداوند را آشنا شدن، با خداوند زندگی کردن. دو کنفرانس بود، ما یک مسابقه گذاشتن بر ما که کی میتونه آیه از کتاب مقدس حفظ کنه. ما هم شروع کردم به حفظ کردن کلام خداوند، فقط بخاطر از اینکه در مسابقه ما کامیاب شدم. و زمانی که ما آیه را حفظ کردم، زمانی که دقت کردم به آیه، متوجه شدم خداوند چقدر بزرگ است، خداوند چقدر عظیم است. چیزی در ما تغییر میکنه، در ذهن ما، در روح ما، در روان ما. آیه از کتاب مقدس ای پدر ما در آسمانی، ای اولین دعای ما بود و اولین آیه بود که من واقعا از قلب حفظ کرده بودم و من در او مسابقه کامیاب شدم. او روز بود که من با خود تصمیم گرفتم، گفتم من نمیخوایم با دروغ مسیحی باشم، بلکه میخوایم حقیقتا قلب خود را به عیسی مسیح تقدیم کنم.
میخوایم با عیسی مسیح زندگی کنم. میخوایم از عیسی مسیح بیشتر بدانم و در او باشم. وقتی من کانون نوجوانان را دیدم، این محبت را دیدم، تصمیم گرفتم حقیقتاً به عیسی مسیح ایمان بیارم. خواستم که عیسی مسیح در زندگی من حکومت کنه. او خدای من باشه و او کسی باشه که من در زندگیم حمایت میکنه، راهنمایی میکنه و دوست داشتم که بیشتر و بیشتر به او ایمان بیارم، بیشتر از او بدانم و با او آشنا شم. تا زمانی که من به عیسی مسیح ایمان نیاورده بودم، همیشه یک کمی در زندگی من بود. یک چیزی که هیچ وقت نداشتم، هیچ وقت تجربهش نکرده بودم. آزادی را نداشتم، شفا نداشتم. ای در من کم بود و نمیفهمیدم خدا کجاست زمانی که من دعا میکردم. با کی دعا میکنم و آیا دعاهای من شنیده میشه؟ قبل از ایمان چیزهایی در من بود که از آن خداوند نبود. نفرت، حرفایی که در خداوند نیست، کلماتی که از خداوند نبود. دعا میکردم اما نمیدانستم که آیا خدایی هست که صدای من را بشنوه. همیشه در شک بودم و همیشه میپرسیدم که این همه دعایی که من میکنم، روزه وقتی من میگیرم، آیا خداوند میبینه؟ پس چرا به دعاهای من جواب نمیده؟ وقتی من میمیرم چه اتفاقی میافته؟ و ترس بزرگ من از مرگ بود. نمیخواستم هیچ وقت بمیرم، همیشه میترسیدم. اما زمانی که به عیسی مسیح ایمان آوردم، مسیح بر من کمک کرد تا بتانم کلماتی که از خداوند نیست او را از خود دور بسازم. توسط کلام خداوند، توسط صحبت با مسیح، توسط دعا و مشارکت با ایمانداران تانستم به جاهایی دست یابم که واقعا حضور خداوند را هر روز و هر روز در زندگی می دیدم. متوجه بودم، شاهد ازی بودم که خداوند چقدر تغییرات در من ایجاد کرده، چقدر تغییرات در زندگی من، در رابطه های من با خانوادیم، با پدرم. من نمیتونستم اوایل ایمان به خداوند پدر بگویم، چرا که خودم رابطه خوبی با پدرم نداشتم. نمیتونستم تصور کنم به خداوند بگویم پدر، تا زمانی که خداوند عمل کرد، زخم های ما را شفا داد، رابطه های ما را شفا داد. امروز من با شادی به طرف پدرم نگاه میکنم، خداوند را شکر میکنم و پدر من نگاه میکنم، میام خدا را شکر برای وجودت. گرچه در قبل از ایمانم وقتی پدر من میدیدم همیشه یک خشم داشتم، همیشه یک نفرت داشتم، همیشه یک نارامی داشتم، نمیخواستم هیچ وقت او را ببینم. اما بعد از ایمانم، حالی که میبینم، متوجه میشم خداوند چقدر بزرگ است و خداوند چقدر تغییر دهنده است. چیزی که برای انسان غیر ممکن است، برای خداوند امکان داره. ما و خانوادیم به عیسی مسیح در ترکیه ایمان آوردیم. شناخت ما در ترکیه بود به عیسی مسیح و همیشه بر ما سوالی بود که چرا نمیتونند مردم افغانستان آزادانه رقبی که من امروز خداوند را میپرستم اونها هم بپرستن. در افغانستان هستن عزیزانی که به عیسی مسیح ایمان دارن، اما متاسفانه پنهان. کسی نباید خبر شوه که اونها به عیسی مسیح ایمان دارن، چرا که غیر از اسلام یک جرم بسیار بزرگ است که به مسیحیت کسی باور داشته باشه. کلیسا در افغانستان وجود نداره. برای مشارکت و عبادت خداوند مجبور هستند ایماندارایی که در افغانستان هستند پنهان در یک خانه جمع شوند، در کنار هم و اعتماد بسیار زیاد به یک دیگر داشته باشند که همشان ایماندار هستند و بتوانند خداوند در همو پنهانی ولی در صلح خداوند را بتوانند عبادت کنند. دعای قلبی من و آرزوی من برای افغانستان، برای سرزمینم ای است که نور خداوند به او سرزمین بباره، آرامش، صلح و امنیت خداوند او سرزمین در بر بگیره، تا بتوانن تمام برگزیدگان خداوند که در اونجا زندگی میکنند عیسی مسیح را، خداوند زنده را بشناسند، تا بتانیم زمانی که همدیگر را میبینیم یک مشارکت خوب داشته باشیم، باعث بنای یک دیگر باشیم و باعث برکت برای یک دیگر باشیم، تا بتوانیم همه در صلح و امنیت خداوند را جلال بدهیم.